میگه مامان دوشکم کوچیک شده میگم تو فردا مرسی. Thank you. بریم ما. ممنون. که طبقه پایین الان کباب میخوای برو طبقه پایین نه فدات شد الوان چمدان ساک پشتی طبقه بالا بعد آبشو بگیرم چمدان ساک اینو بکش تو طبقه بالا دیدی خوردنیه آره میگه 106 تومن شده ساک چمدان ساک پشتی طبقه بالا دختر گشت سر کفش سرین دختر خانم نگاه کن خوده برای فهم بودم شما
مرسی ممنون. تا قبل از این دیروز مرسی. اون واسه اردبیله، بله. ادویه همون واسه جنوب و ترکیه است. پشت سر این بر ممنون. مرسی. میاد آقا از شما خواهیم